در پی شکست آلمان در جنگ جهانی اول و ظهور جمهوری ویمار، دوره‌ای شگرف از آزادی‌های اجتماعی و فرهنگی پدیدار شد. جمهوری ویمار که اغلب به عنوان دهه طلایی یاد می‌شود، شاهد افزایش تحقیقات هنری، آزادی‌های جنسی و پذیرش روزافزون همجنسگرایی بود. نویسنده معروف بریتانیایی کریستوفر اشرود که در این دوران در برلین زندگی می‌کرد، در کتاب خاطراتش به نام کریستوفر و هم‌نوعانش که در سال 1976 منتشر شد، نوشت برلین یکی از هیجان انگیزترین شهرهای جهان بود. مثل یک ماشین بزرگ بود که با سرعت بالا کار میکرد و اهمیتی نداشت که شما همجنسگرا، دگرجنسگرا، آلمانی یا خارجی، سیاسی یا غیر سیاسی باشید. در ادامه از شما دعوت میکنم اگر به این سبک از موضوعات علاقه‌مندید، این کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم فشار بدید تا از ویدیوهای جدید ما به محض انتشار با خبر بشید. برلین، پایتخت پر جنب و جوش جمهوری ویمار، به مرکز این آزادی‌های تازه دریافت شده تبدیل شده بود. فرهنگ زندگی شبانه پر رونق و بوهیمیایی شهر افرادی از همه اقشار جامعه را جذب می‌کرد، از جمله تعداد قابل توجهی از مردان و زنان همجنسگرا. بارها کلاب‌های همجنسگرایان و کاباره‌های زیادی ایجاد شد که فضاهای امنی را برای بیان خود و اجتماع فراهم می‌کردند. بار گی معروف الدرادو واقع در لوتر استراس یکی از مشهورترین بارهای زمانه بود که به خاطر اجراهای درکوین متنوعش که شامل هنرمندان، روشنفکران و حتی توریست‌های کنجکاو بود شناخته می‌شد. سایر مؤسسات معروف مانند ماردو، دوریانگری و کافه دومینو نیز به شهرت برلین به عنوان یک پناهگاه برای زندگی همجنسگرایان کمک کردند. توجه و علاقه نسبی مردم در دوران ویمار منجر به ظهور یک زیر فرهنگ همجنسگرایانه پویا شد. مجلات و نشریات همجنسگرایان مانند دی فرشافت که در سال 1919 تأسیس شد و دیرنیک که اولین بار در 1896 منتشر شد، به طور گسترده‌ای فعالیت داشتند و بستری بود برای صدای همجنسگرایان و دیدگاه‌های آنان. این نشریات شامل مقالات، داستان‌ها و آثار هنری بودند که به علاقه به همجنس می‌پرداختند و هنجارهای اجتماعی را به چالش می‌کشیدند. هنرمند مشهور کلاوس مان، پسر نویسنده معروف توماس مان، اغلب در این مجلات مقاله می‌نوشت و آشکارا از همجنسگرایی خود صحبت می‌کرد. ادبیات نقش مهمی در شکل دهی به گفتمان پیرامون همجنسگرایی در دوران ویمار داشتند. نویسنده معروف کریستوفر اشرود در رمان وداع با برلین در سال 1939 زیر فرهنگ همجنسگرایان شهر را به وضوح توصیف کرد و تجارب افراد LGBT را به مخاطبان وسیع‌تری منتقل کرد. سایر آثار قابل توجه شامل رقص کوزه کلاوس مان در سال 1925 و عشق و حسرت اریکا مان در سال 1932 بود که هر دو موضوعات تمایل و همجنس و ناهمخوانی جنسیتی را بررسی می‌کردند. شاعر بزرگ استفان جورج که به خاطر شعرهای همجنسگرایانه‌اش شناخته میشد، در این دوره شهرت زیادی داشت. شعر الگبل او که در سال 1892 نوشته شده بود، در مورد علاقه مخفیانه از عشق و همجنس بود. هنرها نیز بستر مناسبی برای بیان همجنسگرایی فراهم کردند. نقاشانی مانند اوتودکس و کریستیان شاد شخصیت‌های آندروژین و زوج‌های همجنس را به تصویر کشیدند و نرم‌های جنسیتی سنتی را به چالش کشیدند. نقاشی اوتودکس در سال 1926 که زنی مردان نما را به تصویر کشیده بود، چالش‌های مرسوم زنانه‌گرایی را دگرگون می‌کرد. در حوزه تئاتر اجراهای درگ الدرادو و دیدارهای خطرناک در وینگارتن جشنواره‌ای از همجنسگرایی و تنوع جنسی را در معرض نمایش قرار می‌داد. هنرمند معروف کاباره‌ای مارلن دیترش که به خاطر سبک آندروژین و جذابیت دو جنسی گرایانه اش معروف بود، نماد دوره‌ای بود که مرزهای جنسیتی را جابجا می‌کرد. همانطور که او به طور معروف گفته بود، من در اصل یک جنتلمن هستم. با این حال مهم است که توجه داشته باشیم این دوره آزادی‌ها بدون محدودیت نبود. بند 175 قانون کیفری آلمان که اقدامات همجنسگرایانه بین مردان را جرم می‌دانست، در طول سالهای ویمار در اجرا بود. اگرچه این قانون همواره به شدت اجرا نمی‌شد، اما همچنان تهدید دائمی برای افراد همجنسگرا بود. حملات پلیس به مؤسسات همجنسگرایان غیر معمول نبود و ترس از افشا و آزار همیشه وجود داشت. در سال 1929 نویسنده مشهور
کروتسکی به طور دقیق ماهیت خطرناک این آزادی‌ها را به تصویر کشید و نوشت در برلین شما آزاد هستید، هر کاری که می‌خواهید انجام دهید، اما باید آماده مواجهه با پیامدهای آن هم باشید. با وجود این چالش‌ها دوره وایمار نمایانگر تغییری مهم در نگرش‌ها به همجنسگرایی بود. قابلیت دیدن و پذیرش نسبی فرهنگ همجنسگرایان در این زمان بی‌سابقه در تاریخ آلمان بود. این دوره با توجه به استقبال مردم و تجربه مشخص می‌شد که مرزهای سنتی به چالش کشیده شدند و ایده‌های جدیدی درباره جنسیت و جنسگرایی کشف شد. سبک اندروژین بازیگرانی مانند مارل دتریش و اجراهای جنسی پیچیده هنرمندان کاباره‌ای مانند کولر والدوف نمونه از این تمایل به عبور از مرزها بود. بند 175 قانون کیفری آلمان میراثی مشوش و قانونی ضد همجنسگرایی آلمان بود. این قانون که اقدامات همجنسگرایانه میان مردان را جرم می‌دانست، به عنوان گواه سیاهی بر سرکوب و آزار جامعه LGBT به شمار می‌رفت. این قانون برای اولین بار در سال 1871 در سالهای اولیه امپراتوری آلمان اعمال شد و در طول تاریخ طولانی و مشوش خود تجدید نظرها و تفاسیر متعددی را متحمل شد. همانطور که نویسنده و فعال آلمانی کورت هیلر گفته بود که تاریخ بند 175 تاریخ یک بی‌عدالتی بزرگ است. در سال 1897 روانپزشک آلمانی ریچارد فون کرافتبینک در کتاب تاثیرگذار خود به سیکوپاتیای جنسی استدلال کرد که همجنسگرایی یک بیماری روانی است و این تصور که تمایل همجنسخواهان رفتار انحرافی و مجرمانه است را بیشتر تقویت نمود. در اوایل قرن 20 آلمان وارد دوران تند و پرتحولی از جمهوری وایمار شده بود و درخواست‌های اصلاحی در مورد بند 175 قانون کیفری آلمان آغاز شد. اندیشمندان و فعالان پیشرو مانند ماگنوس هرشفلد، بنیانگذار مؤسسه علوم جنسی در برلین، استدلال کردند که همجنسگرایی یک تنوع طبیعی جنسی است و نباید جرم تلقی بشود. هرشفلد که خود نیز مردی همجنسگرا بود، بی‌وقفه برای لغو بند 175 مبارزه کرد، امضا جمع‌آوری کرد و به دولت دادخواست ارسال نمود. با وجود این تلاش‌ها این قانون در جای خود باقی ماند و اجرای آن بسته به شرایط سیاسی و اجتماعی زمان متفاوت بود. در طول سالهای نسبتاً آزاد جمهوری وایمار، دوره‌هایی از پیگیری‌های قضایی کمتر و تحمل بیشتر برای زندگی همجنسگرایان به ویژه در مراکز شهری مانند برلین وجود داشت. اما این آرامش موقتی بود و با ظهور رژیم نازی در سال 1933 به شدت در هم شکست. همانطور که نویسنده آلمانی آمریکایی کلاوسمان که خود نیز مردی همجنسگرا بود در مقاله 1934 خود به نام نقطه عطف نوشت آینده همجنسگرایان در آلمان تیره به نظر می رسید. نازیها بر هر چیزی که با ایدئولوژی خلوص نژادی آنان سازگار نبود اعلام جنگ کرده بودند. تحت حکومت نازیها بند 175 قانون کیفری آلمان به ابعاد وحشتناکی رسید. دولت فاشیست وسواسانه بر ایده‌های خلوص نژادی و انحطاط اخلاقی متمرکز بود و همجنسگرایی را تهدیدی برای ایدئال نژاد آریایی می‌دید. هاینریش هیملر، یکی از قدرتمندترین چهره‌ها در سلسله مراتب نازی، در سخنرانی در سال 1937 اعلام کرد همجنسگرایی به اندازه کمونیسم بی حد و حصر است. بنابراین به نظر من یک همجنسگرا خائن به ملت است و باید ریشه‌کن شود. این اظهار نظر هولناک کمپینی از آزار و سرکوب بیرحمانه را به راه انداخت که منجر به دستگیری و زندانی شدن حدود 100,000 مرد همجنسگرا بین سالهای 1933 و 1945 شد. یکی از جنبه‌های وحشتناک آزار و اذیت همجنسگرایان تحت رژیم نازی ثبت دقیق و کارآمدی بوروکراتیک آن بود. این رژیم فهرست‌های گسترده‌ای از همجنسگرایان مظنون را همراه با حملات پلیس، اعترافات اجباری و گزارشات از همسایگان و آشنایان تهیه می‌کرد. این فهرست‌ها که حاوی نام حدود 100,000 نفر بودند، به عنوان نقشه‌ای برای سرکوب سیستماتیک و خشونت سازمان یافته مورد استفاده قرار گرفت. رئیس پلیس نازی شهر وزربورگ، یوزف میسینگر، در سال 1938 با افتخار اعلام کرد که فهرستی شامل 800 همجنسگرای مظنون در شهر خود تهیه کرده است که اشاره هولناک به دامنه و مقیاس سرکوب و آزار رژیم بود.
همانطور که مورخ آلمانی گونتر گراو اشاره کرده است، آزار و اذیت همجنسگرایان تحت رژیم نازی یکی از شرم‌آورترین فصل‌های تاریخ آلمان بود و با این حال یکی از کم اذعان شده ترین ها بود. سرنوشت پیچیده ارنست روهم. در ساعات اولیه 30 ژوئن 1934 یک سری از وقایع خشونت‌آمیز در سراسر آلمان رخ داد که به طور دائمی به عنوان واقعه شب چاقوهای بلند در تاریخ حک شد. در مرکز این پاکسازی بیرحمانه همجنسگرایان توسط نازی‌ها، ارنست روهم یک مقام عالی رتبه شبه نظامیان SA قرار داشت که صعود او به قدرت و سقوط از نعمت به همان اندازه دراماتیک و تراژیک بود. ارنست روهم که به خاطر همجنسگرایی آشکار و رهبری گروه شبه نظامی SA شناخته میشد، خود را گرفتار در روابط سیاسی و خیانت شخصی یافت که در نهایت به مرگ او منجر شد. همانطور که روزنامه‌نگار و مورخ آلمانی یواخیم فست بعداً نوشت، واقعه شب چاقوهای بلند نقطه عطفی در تاریخ رایش سوم بود. این حادثه نشان دهنده پایان قدرت SA و آغاز دیکتاتوری مطلق هیتلر بود. ارنست روهم در 28 نوامبر 1887 در مونیخ به دنیا آمد و زندگی اولیه او با علاقه به فرهنگ نظامی و حس عمیق ناسیونالیسم آلمانی مشخص می‌شد. او در جنگ جهانی اول خدمت کرد و در آن جنگ یک آسیب شدید بر روی صورت را تجربه نمود که او را با یک زخم متمایز مواجه کرد. پس از جنگ روهم به سیاست راستگرایان پیوست و در سال 1919 به حزب ناسیونال سوسیالیست کارگران آلمان ملحق شد. در این زمان او رابطه نزدیکی با آدولف هیتلر شکل داد که مهارت‌های سازمانی روهم و توانایی او برای جلب وفاداری شبه نظامیان SA را شناساند. هیتلر در نامه‌ای به روهم در سال 1930 نوشت: تو با طبیعت همجنسگرایانه‌ات یک رهبر هستی که زاده شده ای تا فرماندهی کنی. من به تو نیاز دارم تا کنارم باشی. با رشد SA در اندازه و تأثیر، قدرت روهم در داخل حزب نازی افزایش یافت. او در سال 1931 به عنوان رئیس ستاد SA منصوب شد و بر توسعه سریع این سازمان و نقش آن در خشونت خیابانی و ترساندن مردم نظارت داشت. همجنسگرایی روهم یک راز باز در درون حزب بود و در حالی که هیتلر در ابتدا آن را تحمل می‌کرد، مسئله به مرور به نقطه‌ای از اختلاف تبدیل شد. خود روهم بدون شرمندگی درباره تمایلش اظهار نظر کرده و یک بار اعلام کرد: من همجنسگرا هستم و هیچگاه این را پنهان نکرده و شرمنده آن نبودم. این رویکرد باز درباره تمایل جنسی او قابل توجه بود. با توجه به نگرش‌های عمیقاً محافظه‌کار و همجنسگرا هراس رایج در آلمان در آن زمان، با این حال اهداف روهم و کنترل او بر SA کم کم باعث نگرانی هیتلر و سایر مقامات نازی شده بود. SA که تا سال 1934 به بیش از 4 میلیون عضو رشد کرده بود، به عنوان یک تهدید بالقوه برای ارتش آلمان و قدرت خود هیتلر دیده میشد. روهم مدعی بود که SA باید به ارتش منظم ملحق شود، حرکتی که نفوذ او را به طور قابل ملاحظه‌ای افزایش میداد و احتمالاً به چالش کشیدن اقتدار هیتلر را به همراه داشت. با افزایش تنش‌ها، هیتلر به طور فزاینده‌ای مشکوک به وفاداری روهم و انگیزه‌های SA شد. هیتلر در جلسه‌ای با روهم در فوریه 1934 علنا گفت: SA ارتش نیست. ارتش تنها نیروی مسلح دولت است و هیچ نیروی دیگری نمیتواند وجود داشته باشد. این بود که عرصه برای تقابلی دراماتیک فراهم شد و کودتای شب چاقوهای بلند فرصت مناسبی را فراهم کرد. در 29 ژوئن 1934 هیتلر دستور داد که SS و گشتاپو پاکسازی رهبران SA را انجام دهند. هیتلر آنها را به برنامه ریزی یک کودتا متهم کرده بود. روهم که در تفریحگاهی در شهر بادی ویسیر در باواریا در تعطیلات بود، از اهداف اصلی این پاکسازی بود. در ساعات اولیه 30 ژوئن هیتلر شخصاً به اتاق هتل روهم رفت تا او را دستگیر کند. طبق گزارش شاهدان عینی، هیتلر به روهم با فریاد گفت: تو دستگیر شده ای خوک کثیف. طی روزهای بعدی موجی از خشونت سراسر آلمان را فرا گرفت، در حالی که SS و گشتاپو به تعقیب و اعدام یاران ارنست روهم و دیگر دشمنان رژیم می پرداختند.
یکی از قربانیان برجسته گروگراستاسا مقام سابق حزب نازی بود که از چشمان هیتلر افتاده بود و در زندانی در برلین در 30 ژوئن به ضرب گلوله کشته شد. دیگر شخصیت‌های مهمی که کشته شدند شامل کورت فون شلر، آخرین صدر اعظم آلمان پیش از هیتلر، و گوستاف فون کار که در سرکوب شورش کافه هال در 1923 نقش کلیدی داشتند بودند. روهم خود در زندانی در مونیخ نگهداری میشد و علی‌رغم اینکه فرصتی برای خودکشی به او پیشنهاد شده بود، از پایان دادن به زندگیش امتناع کرد. او در 1 ژوئیه 1934 به دستور هیتلر اعدام شد و گفته شده که آخرین کلماتش ماین فورا بود که در واقع درخواست ناامیدانه به مردی بود که زمانی نزدیکترین همپیمانش بود. اینکه هیتلر شخصاً دستور اعدام روهم را داده بود، علی‌رغم دوستی طولانی مدتش بسیاری را شگفت زده کرد و عمق بیرحمی و تمایل او به کنترل مطلق را نمایان ساخت. کودتای شب چاقوهای بلند نقطه عطفی در تاریخ رایش سوم بود که قدرت هیتلر را مستحکم کرد و هر گونه رقیب احتمالی را حذف کرد و پیام ترسناکی به هر کسی که جرأت چالش با اقتدار او را داشت ارسال کرد. این رویداد برای ارنست روهم پایان تراژیک زندگیش بود که به واسطه وفاداریش به پروژه نازی شناخته میشد. روزنامه‌نگار آمریکایی ویلیام ال شایرا در کتاب کلاسیکش ظهور و سقوط رایش سوم نوشت که این پاکسازی خونین در 30 ژوئن 1934 نقطه عطفی در تاریخ رایش سوم بود و هیتلر را به عنوان قاضی عالی مردم آلمان معرفی کرد. پس از این پاکسازی هیتلر قتل‌ها را به عنوان تدبیری ضروری برای جلوگیری از انقلاب دومی توسط SA توجیه کرد و گفت اگر کسی از من بپرسد چرا به محاکم قانونی متوسل نشدم، تنها میتوانم بگویم که در این ساعت مسئول سرنوشت مردم آلمان بودم و به این ترتیب قاضی عالی مردم آلمان شدم. این سخنان هولناک نشان دهنده عمق خودشیفتگی هیتلر و تمایل او برای استفاده از خشونت برای حفظ قدرتش بود. زمانی که رژیم نازی در اوایل قرن 20 قدرت را به دست گرفت، مانگنوش هریشفلد به عنوان یک دانشمند پیشگام در زمینه علوم جنسی و مدافع حقوق همجنسگرایان و افراد ترنس به عنوان منبع امید برای جامعه LGBT ظهور کرد. هریشفلد در 14 می 1868 در کولبرگ پروسیا به دنیا آمد و در تلاش برای دفاع از حقوق همجنسگرایان و تغییرات اجتماعی آنان بود. او در سال 1897 کمیته علمی انسانی را تأسیس کرد، اولین سازمانی که به دفاع از حقوق همجنسگرایان اختصاص داشت و هدف آن لغو بند 175 قانونی که همجنسگرایی را در آلمان جرم تلقی می‌کرد بود. هریشفلد در سال 1919 نیز انیستیتوی علوم جنسی را در برلین تأسیس کرد. این مرکز انقلابی برای تحقیق و دفاع از مسائل LGBT بود. با افزایش قدرت حزب نازی در دهه 1930 هریشفلد و انیستیتوی او هدف اصلی ماشین ترور نازی ها قرار گرفتند، چون آنها هم جنسگرایی را تهدیدی جدی برای نژاد آریایی و آثار او را به عنوان شواهدی از فساد و زوال اخلاقی جمهوری وایمار می‌دانستند. در 6 مه 1933 تنها چند ماه پس از انتصاب هیتلر به عنوان صدر اعظم، انیستیتوی علم جنسی مورد یورش گروهی از شبه نظامیان نازی قرار گرفت و کتابخانه مؤسسه که شامل بیش از 12,000 کتاب و 35,000 عکس بود، در خیابان‌های برلین سوزانده شد. این اقدام همراه با آثار دیگر نویسندگان غیر همجنسگرا مانند کارل مارکس و زیگموند فروید صورت گرفت. تخریب مؤسسه ضربه‌ای ویرانگر به هریشفلد و جامعه LGBT بود، چرا که ده‌ها تحقیق و فعالیت‌های پیشگامانه را نابود کرد. در زمان حمله هریشفلد در سفر جهانی خود بود و در ایالات متحده و آسیا سخنرانی می‌کرد. او هنگام حضور در پاریس از تخریب مؤسسه‌اش باخبر شد و تصمیم گرفت به آلمان باز نگردد. او باقی مانده عمرش را ابتدا در سوئیس و سپس در فرانسه ماند و در نهایت در سن 67 سالگی در سال 1935 فوت کرد. مرگ او مورد سوگواری جامعه جهانی LGBT قرار گرفت، چرا که او را به عنوان یک قهرمان و شهید برای مبارزه خود می‌دانستند.
توماس مان، نویسنده معروف که شخصاً هریشفلد را می‌شناخت، در خاطراتش نوشت: خبر مرگ هریشفلد مرا با اندوه عمیق پر می‌کند. او مردی شجاع و نیکوکار و پیشگام واقعی در مبارزه با حقوق بشر و کرامت انسانی بود. تبعید وحشیانه همجنسگرایان در آلمان نازی. با افزایش قدرت رژیم نازی در آلمان در دهه 1930 ابرهای تاریکی از سرکوب و ترس بر جامعه همجنسگرایان کشور سایه افکند. تحت رهبری آدولف هیتلر و همدستان بیرحمش، مردان و زنان همجنسگرا هدف یک سرکوب و خشونت وحشتناک شدند که زخمهای عمیقی بر تاریخ قرن 20 بر جای گذاشت. این سرکوب ریشه در وسواس رژیم برای ایجاد یک نژاد آریایی خالص و عاری از آنچه به عنوان تأثیرات فاسد کننده و زوال اخلاقی می‌دیدند داشت. یکی از مشهورترین نمونه‌های سرکوب تحت بند 175 قانون کیفری آلمان در مورد کارل گوارز، بازیگر و خواننده آلمانی بود که در سال 1939 دستگیر شد. گوارز تحت شکنجه وحشیانه گشتاپو، یعنی پلیس مخفی آلمان، قرار گرفت و مجبور شد تا نام دیگر مردان همجنسگرای اجتماعیش را افشا کند. او در نهایت به 3 سال زندان محکوم شد، جایی که در برابر سوء استفاده و شکنجه‌های دستگیر کنندگانش قرار گرفت. یک شخصیت برجسته دیگر که مورد هدف نازی‌ها قرار گرفت، ویلیام بندو، هنرمند کاباره‌ای معروف، در صحنه جشن همجنسگرایان برلین در دهه 1920 و 1930 بود. بندو در سال 1937 دستگیر و به اردوگاه کار اجباری داچا منتقل شد، جایی که مجبور به استفاده از لباسی با برچسب مثلث صورتی و تحمل شرایط وحشتناک شد و در نهایت در سال 1940 آزاد گردید. روش‌های استفاده شده توسط نازی‌ها برای شناسایی و دستگیری همجنسگرایان غالباً وحشیانه و غیر انسانی بود. حملات پلیس به بارها و کلاب‌های همجنسگرایان شناخته شده رایج بود که جمع‌آوری و مورد سوء استفاده جسمی و توهین قرار می‌گرفتند. گشتاپو همچنین از شبکه‌ای از خبرچین‌ها و جاسوسان برای نفوذ به جامعه همجنسگرایان و جمع‌آوری اطلاعات در مورد انحرافات احتمالی استفاده می‌کرد. مشهورترین این خبرچین‌ها لیوپولد فون میته، یک کشیش کاتولیک و فعال ضد همجنسگرا بود که همکاری نزدیکی با گشتاپو داشت تا همجنسگرایان را شناسایی و دستگیر کنند. اشتیاق او برای سرکوب به حدی بود که او برادر خود را به دلیل همجنسگرایی لو داد و به اردوگاه کار اجباری ارسال شد. یکی از مشهورترین اردوگاه‌های کار اجباری برای زندانیان همجنسگرا زانهاوزن بود که در شمال برلین واقع شده بود. بین سالهای 1936 تا 1945 تخمین زده می شود که حدود 1000 مرد همجنسگرا در زانهاوزن زندانی شدند، جایی که آنها به شرایط وحشیانه و کار اجباری دچار شدند و بسیاری به دلیل خستگی و بیماری جان سپردند. یکی از معدود بازماندگان زانهاوزن، رودولف برزدا، مردی آلمانی چکی بود که در سال 1941 به خاطر همجنسگرایی دستگیر و نزدیک به 3 سال را در این اردوگاه گذراند. برزدا که در سال 2011 در سن 98 سالگی درگذشت، یکی از آخرین بازماندگان شناخته شده سرکوب نازی‌ها علیه همجنسگرایان بود. او در مصاحبه‌ای قبل از مرگش گفت: این نیست که بخواهم در گذشته زندگی کنم، اما می‌خواهم گذشته در آینده زنده بماند. با وجود رنج‌های غیر قابل تصور که همجنسگرایان در آلمان نازی متحمل شدند، لحظاتی از مقاومت و مخالفت وجود داشت. در سال 1943 گروهی از زندانیان در اردوگاه کار اجباری بینوال یک سازمان مخفی به نام فدراسیون مثلث‌های صورتی تشکیل دادند تا به زندانی همجنسگرایشان کمک و اعلام همبستگی کنند. این گروه جلسات مخفی برگزار می‌کرد و حتی موفق به ارسال نامه‌ها و پیام‌هایی به بیرون از اردوگاه شدند تا وحشت‌های زندگی در اردوگاه‌ها را فاش کنند. یکی از رهبران این گروه، آلر بکر، بازیگر و عکاس آلمانی بود که نزدیک به 10 دهه به خاطر همجنسگرایی‌اش در زندان و اردوگاه‌های کار اجباری گذراند.
با وجود تروماهای غیرقابل تصور که متحمل میشد، بکر تا پایان ایستادگی کرد و علنا گفت نمیتوانید مرا تغییر بدهید. حتی اگر تا مرگم شکنجه‌ام کنید، من همیشه همجنسگرا خواهم بود. مثلث صورتی از سرکوب تا افتخار. اصول مثلث صورتی به عنوان نماد سرکوب همجنسگرایان به اوایل روزهای رژیم نازی در آلمان برمیگردد. در سال 1933 کمی پس از به قدرت رسیدن آدولف هیتلر، حزب نازی کمپین سیستماتیکی برای پاکسازی جامعه آلمانی از افراد ناخواسته شامل یهودیان، مردم روم، افراد دارای معلولیت و همجنسگرایان آغاز کرد. با شدت گرفتن سرکوب همجنسگرایان، رژیم نازی سیستمی برای شناسایی آنها توسعه داد. در سال 1936 زندانیان در اردوگاه‌های کار اجباری مجبور به پوشیدن یونیفرم‌هایی شدند که مثلث معکوسی روی آن نقش بسته بود تا دلیل زندانی شدنشان مشخص شود. در میان این نشانها ستاره زرد داوود که توسط زندانیان یهودی پوشیده میشد مشهورترین بود. رنگ‌های دیگر برای شناسایی گروه‌های مختلف استفاده میشد، مثلا رنگ قرمز برای زندانیان سیاسی، سبز برای مجرمان و بنفش برای شاهدان یهوه. برای مردان همجنسگرا رنگ تعیین شده صورتی بود. اولین استفاده شناخته شده از مثلث صورتی در اردوگاه ساکسونوس در سال 1936 بود که گروهی شامل 30 مرد همجنسگرا مجبور به پوشیدن این نشانه به عنوان وسیله‌ای برای شناسایی و تحقیر شدند. تصمیم به استفاده از رنگ صورتی برای شناسایی زندانیان همجنسگرا یک اقدام عمدی بود که ریشه در کلیشه‌ها و تعصبات مزمن ایدئولوژی نازی داشت. همجنسگرایی به عنوان یک نوع انحطاط و تهدیدی برای ایده‌های مردانگی نژاد آریایی دیده می‌شد. با مجبور کردن مردان همجنسگرا به پوشیدن مثلث صورتی، نازی‌ها به دنبال تحقیر و ذلت آنها بودند و همچنین آنها را به عنوان هدفی برای سوء استفاده و بدرفتاری از سوی نگهبانان و سایر زندانیان علامت گذاری می‌کردند. یکی از بازماندگان اردوگاه ساکسونوس، هاینز هاگر، در یادداشت‌های خود این گونه به یاد می‌آورد: مردانی با مثلث صورتی، ما پایین ترین قشر در بین زندانیان بودیم و بر همین اساس با ما رفتار می‌شد. یادداشت‌های هاگر که در سال 1972 منتشر شد، یکی از اولین روایت‌ها از تجربیات مردان همجنسگرا در اردوگاه‌ها بود و به جلب توجه به این بخش اغلب نادیده گرفته شده از هولوکاست کمک کرد. تجربه زندانیان همجنسگرا در اردوگاه‌های نازی یکی از بی‌رحمانه‌ترین و دردناک‌ترین تجربیات بود. آنها تحت کار سخت، گرسنگی و شکنجه قرار داشتند و بسیاری از مردان همجنسگرا همچنین مجبور به انجام روش‌های پزشکی تجربی برای درمان همجنسگرایی خود بودند، مانند عقیم‌سازی و تزریق هورمون. بر اساس برخی برآوردها، حدود 15,000 مرد همجنسگرا در دوران نازی به اردوگاه‌های کار اجباری فرستاده شدند که تخمین زده می‌شود 60% از آنها به دلیل شرایط وحشتناک و بدرفتاری‌ها جان خود را از دست دادند. در سال 1972 گروهی از فعالان همجنسگرا در آلمان غربی مثلث صورتی را به عنوان نمادی برای این حرکت انتخاب کردند تا آن را از گذشته تاریکش پس بگیرند و به نشانه‌ای از افتخار تبدیل کنند. یکی از چهره‌های برجسته این حرکت، فعال و فیلمساز آلمانی روزا فون پریم بود که به سازماندهی اولین راهپیمایی همجنسگرایان در آلمان غربی در سال 1979 کمک کرد. به گفته لری کرامر، نویسنده و فعال آمریکایی، مثلث صورتی برای ما در اردوگاه‌ها نشانه‌ای از شرم بود، اما اکنون نمادی از بقا و مبارزه ما در برابر جنایات پزشکی وحشتناک علیه زندانیان همجنسگرا در اردوگاه‌های نازی است. یکی از ابعاد وحشتناک و اغلب نادیده شده وحشیگری نازی‌ها، آزمایش‌های پزشکی غیر اخلاقی و خنثی‌سازی‌هایی بود که بر روی زندانیان همجنسگرا در اردوگاه‌های کار اجباری انجام می‌شد. یکی از بدنام‌ترین چهره‌های این داستان تاریک، کارل ورد، یک پزشک دانمارکی بود که با رژیم نازی همکاری می‌کرد تا آزمایش‌هایی بر روی مردان همجنسگرا در اردوگاه بنوال انجام دهد. ورد که اندوکرینولوژیست برجسته و مدافع نظریه نژادپرستی بود، معتقد بود که همجنسگرایی نوعی اختلال است
که میتوان آن را با درمانهای هورمونی و دیگر مداخلات درمان کرد. در سال 1944 او اجازه پیدا کرد که یک بخش ویژه در بوکنوا تأسیس کند تا آزمایش‌هایش را بر روی زندانیان همجنسگرا انجام دهد. در طول چند ماه او 10 مرد را تحت مجموعه‌ای از فرآیندهای دردناک و مداخله‌ای قرار داد که شامل تزریق هورمون‌های مصنوعی و کاشت غدد مصنوعی بود. بسیاری از قربانیان او از نتایج این آزمایش‌ها دچار آسیب‌های جسمی و روانی شدید شدند و برخی نیز جان خود را از دست دادند. یکی از قربانیان ورت مرد جوان دانمارکی به نام آکسل لوندان بود که در سال 1944 در کوپنهاگ دستگیر و به بینوال منتقل شد. او در آنجا تحت تزریق هورمونی و دیگر فرآیندها قرار گرفت و از خود آثار دائمی جسمی و عاطفی به جا گذاشت. لوندال بعدها درباره تجربیاتش در دادگاه ورت در دانمارک در سال 1946 شهادت داد، جایی که آن پزشک به خاطر همکاری با دشمن به حبس ابد محکوم شد. پزشک دیگری که نقش کلیدی در آزار و شکنجه همجنسگرایان در آلمان نازی داشت، ارهارد ینج، یک روانپزشک و افسر پزشکی در اردوگاه ساکسونوس بود. ارهارد ینج مسئول نظارت بر درمان زندانیان همجنسگرا در اردوگاه بود که غالباً شامل شکنجه‌های وحشیانه، کار اجباری و دیگر اشکال شکنجه بود. او همچنین آزمایش‌هایی بر روی زندانیان همجنسگرا انجام داد، از جمله شوک‌های الکتریکی و تزریق مواد شیمیایی به مغز آنها به منظور درمان همجنسگرایی. این آزمایش‌ها که بدون توجه به ایمنی بدن آنها انجام می‌شد، بسیاری از مردان را با زخم‌های جسمی و روانی دائمی باقی گذاشت. یکی از قربانیان ینج مرد یهودی همجنسگرا به نام هاینهاگر بود که در سال 1939 در وین دستگیر و به زونهوسین فرستاده شد. او تحت ضرب و شتم وحشیانه و کار اجباری و همچنین آزمایش‌های ینج قرار گرفت. هاگر بعدها درباره تجربیاتش در یادداشتی به نام مردان با مثلث صورتی نوشت که او یکی از قربانیان آزار همجنسگرایان در اردوگاه‌های نازی بود. شاید بدنامترین پزشک نازی که آزمایش‌هایی بر روی زندانیان همجنسگرا انجام داد، کارل کلاوبرگ، گاینکولوژیست بود که در اردوگاه آینز فعالیت می‌کرد. گاوبرگ بیشتر به خاطر آزمایش‌هایش بر روی زنان یهودی شناخته می‌شود که آنها را به استریل سازی اجباری و دیگر رویه‌های وحشتناک وادار می‌کرد. با این حال او همچنین آزمایش‌هایی بر روی مردان همجنسگرا در اردوگاه انجام داد، از جمله تزریق هورمون‌ها و خنثی‌سازی آنها. این آزمایش‌ها که اغلب بدون بی‌حسی انجام می‌شدند، درد و رنج شدیدی برای قربانیان به همراه داشت. یکی از قربانیان کلاوبرگ مرد لهستانی به نام لادیسلاو مکزا بود که در سال 1943 دستگیر و به اردوگاه آیکس فرستاده شد. او تحت خنثی‌سازی و دیگر آزمایش‌ها قرار گرفت و از خود آسیب‌های جسمی و روانی دائمی به جا گذاشت. مکزا بعدها درباره تجربیاتش در دادگاه کلاوبرگ در آلمان در سال 1948 شهادت داد، جایی که پزشک به 25 سال حبس برای جنایاتش محکوم شد. تعداد دقیق مردان همجنسگرایی که تحت آزمایش‌های پزشکی و خنثی‌سازی‌ها در اردوگاه‌های نازی قرار گرفتند به طور واضح مشخص نیست، زیرا بسیاری از سوابق در هرج و مرج پایان جنگ نابود یا گم شدند. بسیاری از این مردان در این آزمایش‌ها جان خود را از دست دادند یا بر اثر عفونت‌ها و دیگر عوارض جانبی در روزها و هفته‌های بعد جان باختند. کسانی که جان سالم به در بردند اغلب با یک عمر آسیب جسمی و روانی و همچنین ننگ اجتماعی و تبعیض روبرو شدند. یکی از بازماندگان فرودریش پاول فون گیم یک اشراف زاده آلمانی بود که در سال 1937 به خاطر همجنسگرایی دستگیر و به اردوگاه ساکسونوس فرستاده شد. او در آنجا تحت ضرب و شتم وحشیانه و کار اجباری و همچنین آزمایش‌های پزشکی توسط پزشکان SS قرار گرفت. فون گیم بعدها درباره تجربیاتش در فیلم مستند بند 175 صحبت کرد که به بررسی آزار همجنسگرایان در آلمان نازی می پرداخت. او گفت
که بدتر از حیوانات بودیم و ما هیچ چیز نبودیم. یکی از معدود بازماندگان این جنایات پزشکی، پیر میله، یک مرد همجنسگرا اهل فرانسه بود که در سال 1941 توسط گشتاپو دستگیر شد و به اردوگاه کار اجباری شرکفورگ فرستاده شد. او در آنجا مورد ضرب و شتم‌های وحشیانه، کار اجباری و سوء استفاده‌های جنسی از سوی نگهبانان و دیگر زندانیان قرار گرفت. او همچنین شاهد اعدام معشوقه‌اش جو بود که به عنوان مجازات برای رابطه‌شان در جلوی چشمان او توسط سگ‌ها پاره پاره شد. پیر موفق شد در جنگ زنده بماند و به یک فعال برجسته حقوق همجنسگرایان در فرانسه تبدیل شود. او درباره تجربیاتش سخن گفت و به رسمیت شناختن آزار همجنسگرایان در دوران نازی را مورد حمایت قرار داد. او در یادداشت‌هایش نوشت: من یک بازمانده‌ام، اما هرگز قهرمان نخواهم شد. من یک شاهد هستم و هرگز از گفتن آنچه دیدم و تجربه کردم دست نخواهم کشید. داستان پیر در فیلم مستند بند 175 نیز نمایش داده شد، جایی که او درباره اهمیت یادآوری قربانیان آزار همجنسگرایان توسط نازی‌ها صحبت کرد. او گفت: هرگز نباید فراموش کنیم چه به سر ما آمد و هرگز نباید اجازه دهیم دوباره چنین اتفاقی رخ بدهد. زخم اجتماعی همجنسگرایان بازمانده از هولوکاست در شرایطی به وجود آمد که تیرها خاموش شد و اردوگاه‌ها در پایان جنگ جهانی دوم آزاد شد. جهان به آرامی شروع به درک وحشت‌ها و ویرانی‌های غیرقابل تصور نازی‌ها کرد. پیر میله به طور عمیق درک کرد که آزادی تنها برای دیگران بوده است. با وجود تروما و رنج‌هایی که زندانیان همجنسگرا در اردوگاه‌ها تحمل کردند، تجربیات آنها عمدتاً در نتیجه جنگ محو و فراموش شد، در حالی که دیگر گروه‌های بازمانده از هولوکاست مانند یهودیان و زندانیان سیاسی شناسایی و جبران خسارت می‌شدند. بازماندگان همجنسگرا از این فرایند کنار گذاشته و حاشیه نشین شدند. بند 175 در آلمان غربی تا سال 1969 اعتبار داشت. این به این معنی بود که بسیاری از مردان همجنسگرا که اردوگاه‌ها را زنده مانده بودند، دوباره به جرم همجنسگرایی مورد جرم انگاری و تبعیض قرار گرفتند. یکی از بازماندگان هین دومر بود که از سال 1943 تا 1945 در اردوگاه کار اجباری ساکسنهاوزن زندانی بود. پس از جنگ دومر به خاطر همجنسگرایی‌اش دستگیر و در دهه 1950 به مدت 2 سال محبوس شد. این مسئله فقط مختص آلمان نبود. در بسیاری از کشورهای دیگر از جمله ایالات متحده و بریتانیا، مردان همجنسگرایی که مورد آزار نازی‌ها قرار گرفته بودند، از مراسم جاودانه شدن رسمی کنار گذاشته شدند و به آنها جبران خسارت داده نشد. در سال 1952 دولت آلمان قوانینی را برای جبران خسارت به قربانیان آزار نازی‌ها تصویب کرد، اما صریحاً کسانی را که تحت بند 175 مورد آزار قرار گرفته بودند را مستثنا کرد. این محرومیت توسط دادگاه‌های آلمانی در دهه‌های 1950 و 1960 در چندین رأی تایید شد که استدلال می‌کرد آزار نازی‌ها نسبت به همجنسگرایان از بی‌عدالتی نازی‌ها نبود، بنابراین جبران خسارت هم نمی‌طلبید. در دهه‌های 1950 و 1960 همجنسگرایی هنوز در بسیاری از نقاط جهان به عنوان یک بیماری روانی، ناتوانی اخلاقی و جرم شناخته می‌شد. مردان همجنسگرای زنده مانده از هولوکاست غالباً خود را از خانواده‌ها و جوامع طرد شده می‌یافتند و بسیاری مجبور به پنهانکاری هویت و تجربیات خویش بودند و در زیر سایه از ترس افشا و آزار بیشتر زندگی می‌کردند. یکی از معدود بازماندگان همجنسگرا که جرأت کرد در سالهای اولیه پس از جنگ صحبت کند، کارل گوارس بود، یک مرد آلمانی که در اردوگاه نینگهام زندانی بود. در سال 1963 گوارس تلاش کرد برای جبران خسارت تحت قوانین جبران خسارت آلمان درخواست کند، اما درخواست او به خاطر توجیه زندانی شدن بر اساس بند 175 رد شد. پرونده گوارس که به طور گسترده‌ای در رسانه‌های آلمان پوشش داده شد،
کمک کرد تا گفتگوی عمومی وسیع‌تری درباره تبعیض و انگ ادامه‌دار علیه بازماندگان همجنسگرای هولوکاست آغاز شود. در مصاحبه‌ای که در سال 1963 با مجله آلمانی اشپیگل، گوارز درباره بی‌عدالتی از جبران خسارت صحبت کرد و گفت من چه کاری کردم که اینقدر بد بود؟ من یک مرد دیگر را دوست داشتم. این جرم من بود. تنها در دهه‌های 1970 و 1980 بود که تجربیات قربانیان همجنسگرای هولوکاست شروع به شناسایی و ثبت بیشتر شد. بسیاری از تلاش‌ها به خاطر فعالان و محققانی بود که سعی کردند این تاریخ پنهان را آشکار کنند. در سال 1972 دانشمند آلمانی رودیگر لمان مطالعه مبتکرانه در مورد آزار همجنسگرایان در آلمان نازی را منتشر کرد که به جلب توجه به این فصل طولانی نادیده گرفته شده ی هولوکاست کمک کرد. در سال 1977 نمایشنامه نویس آمریکایی مارتین شرمن نمایشنامه خمیده را به روی صحنه آورد که داستان یک مرد همجنسگرا را روایت می‌کرد که در یک اردوگاه کار اجباری زندانی شده و مجبور به پوشیدن مثلث صورتی بود. این نمایش بعدها به فیلمی با بازی کلاویاون و ایان مککلن تبدیل شد و به بیان تجربیات قربانیان همجنسگرای هولوکاست پرداخت. چنانکه خود شرمن در مصاحبه‌ای در سال 1998 با نیویورک تایمز بیان کرد، مثلث صورتی نشان شرم بود، اما اکنون تبدیل به نشان افتخار جامعه همجنسگرا شده است. این نماد تاریخ ما، سرکوب ما و بقای نهایی ماست. بسیاری از بازماندگان که خود تجربه آسیب داشتند و نگران آزار بیشتر بودند، انتخاب کردند تا درباره هویت‌های خود سکوت کنند. به مدت ده‌ها سال داستان‌های بیشماری از مردان همجنسگرا که زیر رژیم نازی رنج کشیدند و جان باختند به تاریخ سپرده شدند. صدای آنها خاموش و تجربیاتشان فراموش شده است. رودیولف برازدا، یکی از بازماندگان هولوکاست همجنسگرا که در سال 2011 در 98 سالگی درگذشت، در یک مصاحبه در سال 2008 با نیویورک تایمز ابراز تأسف کرد. بعد از این همه سال هرگز آرامش نیافتم. هنوز هم احساس آزادی نمی کنم. در قلب برلین یادبودی برای قربانیان همجنسگرای رژیم نازی قرار دارد که در پارک تیرگارتن واقع شده است. این بنا در نگاه اول یک مکعب ساده بتونی خاکستری به نظر می رسد که به راحتی نادیده گرفته می شود، اما با دقت بیشتر یک پنجره کوچک نمایان می شود که بیننده را به داخل دعوت می کند. درون آن ویدئویی کوتاه از دو مرد در حال بوسیدن یکدیگر به صورت مکرر پخش می شود که نمایشگر قدرت و امید در برابر آزار و شکنجه غیرقابل تصور بود. این یاد بود برای دستاندرکاران همجنسگرای تحت نازیسم طراحی شده و ادای احترام دیرهنگام به هزاران مرد همجنسگراست که تحت شدت رژیم رایش سوم رنج کشیدند و جان باختند. کلوز مولر، کارگردان پروژه تاریخ‌نگاری موزه یادبود هولوکاست ایالات متحده، در مصاحبه‌ای در سال 2016 گفت: این یادبود یادآوری قوی است که آزار همجنسگرایان با شکست نازی‌ها پایان نیافت و این یک فراخوان برای اقدام علیه تبعیض و خشونت در هر زمان و مکانی است. این یادبود در تاریخ 27 مه 2008 رونمایی شد و نتیجه ده‌ها فعالیت و تلاش جامعه LGBT برای شناخت قربانیان همجنسگرای رژیم نازی بود. ایده ایجاد این یادبود برای قربانیان همجنسگرا در دهه 1990 شکل گرفت، زمانی که فعالان LGBT در آلمان و دیگر نقاط جهان خواستار شناخت و وضوح بیشتر برای این گروه به حاشیه رانده شده بودند. در سال 1994 دولت آلمان به طور رسمی آزار همجنسگرایان تحت رژیم نازی را به رسمیت شناخت و وعده برقراری یادبودی به افتخار آنها داد. طی یک دهه بحث و جدل سیاسی، سرانجام در سال 2003 پارلمان آلمان قطعنامه‌ای برای ایجاد یادبود تصویب کرد و یک مسابقه طراحی بین‌المللی برای انتخاب طراحی مناسب برگزار شد. طراحی برنده که به دست هنرمندان دانمارکی و نروژی اینگ درکت و مایکل ال امگرن ارائه شد، یک انتخاب جسورانه و غیر متعارف بود. به جای مجسمه معمولی یا فهرستی از نام‌ها،
هنرمندان شکل هندسی ساده را پیشنهاد کردند که بینندگان را به تعاملی صمیمانه‌تر با یادبود دعوت کند. ال.ام. گرن در مصاحبه‌ای در سال 2008 به مجله آلمانی دسپیگل گفت: ما می‌خواستیم یادبودی ایجاد کنیم که نادیده گرفتن آن غیر ممکن باشد و مردم را مجبور کند تا با واقعیت آنچه برای این مردان اتفاق افتاد روبرو شوند. همچنین گنجاندن ویدئویی از یک زوج همجنسگرا در حال بوسیدن در اوایل دهه 2000 حرکتی شجاعانه و بحث برانگیز بود، زیرا نمایش عمومی محبت بین زوجهای همجنسگرا همچنان مورد تبعیض و جرم‌انگاری قرار داشت. محل یادبود در پارک تیرگارتن که فاصله کمی با ساختمان رایشستاگ و دروازه براندنبورگ قرار دارد قابل مشاهده است. در دوره نازی‌ها تیرگارتن به عنوان یک مکان معروف برای ملاقات‌های همجنسگرایان شناخته می‌شد. بسیاری از این مردان توسط گشتاپو، پلیس مخفی نازی، دستگیر و زندانی شدند. یکی از مشهورترین این عملیات‌ها در تاریخ 19 سپتامبر 1937 رخ داد که در آن بیش از 100 مرد در یک شب دستگیر شدند. یادبود همجنسگرایان تحت نازیسم به یک مکان مهم زیارت برای افراد LGBT از سراسر دنیا تبدیل شده و همچنان نماد قوی از مبارزه مدام برای برابری و عدالت است. هر ساله در 27 مه سالگرد تأسیس یادبود مراسمی در محل یادبود برگزار می شود تا به یاد قربانیان همجنسگرای رژیم نازی ادای احترام شود و به مبارزه علیه همجنس هراسی و تبعیض متحد شوند. علاوه بر یادبود همجنسگرایان تحت نازیسم، در سراسر جهان یادبودها و موزه‌های دیگری نیز وجود دارند که به تجلیل و احترام به تجربیات LGBT در دوره هولوکاست و سایر دوره‌های آزار می‌پردازند. در آمستردام یادبودی به نام هومومونومت که یک مجسمه مثلث صورتی است، در سال 1987 به عنوان ادای احترام به همه قربانیان همجنسگرا و لزبیان به نمایش درآمد. در تل‌آویو نیز جامعه LGBT اسرائیل یک باغ یادبود برای قربانیان همجنسگرای رژیم نازی راه اندازی کرده است که مثلث‌های صورتی در میان گل‌ها و درختان کاشته شده است. شاید بزرگترین تلاش برای مستندسازی و حفظ داستان‌های LGBT در دوران هولوکاست، پروژه تجربه تاریخ موزه یادبود هولوکاست ایالات متحده باشد که در سال 2016 شکل گرفت. در پایان این فصل از تاریخ باید به تلاش‌های سخت و طاقت فرسای همجنسگرایان زیر رژیم نازی نگاه کنیم. از سال 1933 تا 1945 مردان و زنان مجبور بودند هویت واقعی خود را پنهان کنند و به شدت تحت آزار و شکنجه قرار گرفتند. رالف والدو امرسون گفته بود: تاریخ آزار و شکنجه تاریخ تلاش‌هایی است که می‌خواهد طبیعت را فریب دهد.